خیلی وقتا بازیای قدیما یادم میاد، هنوزم دلم همون لیله و هفسنگو میخواد. یادت اون دوتا آجرا که دروازه میشد، گل کوچیکو میزدیم و روحمون تازه میشد. نون بیار کباب ببر قایم موشک، تیله بازی داشتیم و علک دولک، پسر همسایه هی میزد کلک. شور و شوق زندگی یادش بخیر، بازیای بچگی یادش بخیر. اولین تلویزیون رنگی و نصفش سونی بود، فوتبالیستا و داداش کایکو عجب کارتونی بود. پولای قلنک من کم بود واسه خریدنش، آتاری دستی زمان ما خودش آیفونی بود. بابا که خرید ساعت شنی برام، پر عشق شوق شدن جفت چشام، همه خاطره هاش مونده باهام. حس خوب زندگی یادش بخیر، بازیای بچگی یادش بخیر.